وقتی تنظیم دوخت چرخ خیاطی راست دوز شما درست باشه، یه دوخت تر و تمیز مثل این دوختی که الان میبینید باید داشته باشید. اگه تنظیم دوخت چرختون مشکل داره و میخواید این مشکل رو خودتون حل کنید، تا انتهای این ویدیو همراه من باشید تا به صورت کامل بهتون آموزش بدم. سلام، من سولورم. برای تنظیم کردن دوخت چرخ راسته ما با 2 تا قسمت تو چرخ کار داریم. اولین قسمت ماکوی چرخه و قسمت دوم پیچ تنظیم نخه. اول بگم که فرقی نداره مدل چرخ شما چیه. چرخ خونگی، گلدوزی، 2 پایه، راست دوز صنعتی، همشون با این روش تنظیم میشن. اگه این روشی که میگم رو خوب یاد بگیرید، به راحتی میتونید چرختون رو برای تمام مدل‌های پارچه تنظیم کنید. اگه تازه با کانال آشنا شدید، دکمه سابسکرایب رو بزنید تا عضو کانال بشید و به تمام آموزش‌های مربوط به چرخ خیاطی دسترسی داشته باشید. و ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید. لایک‌های شما باعث بیشتر دیده شدن ویدیوها و کمک به رشد و پیشرفت من میشه. بریم سراغ آموزش. اول از ماکوی چرخ شروع میکنیم. ماکوهای چرخ‌های جدید یه دونه فنر داخلش داره. این فنر خیلی کاربردیه. وقتی شما به انتهای دوخت میرسید و چرخ یهویی استاپ میکنه، این فنر جلوی هرز چرخیدن ماسوره رو میگیره و نمیذاره نخ دور ماکو و کمپلت بپیچه. پیشنهاد میکنم که اگه ماکوی چرخ شما این فنر رو نداره، خودتون یکی تهیه کنید و نصب کنید. اکثرا دیدم که این فنر رو اشتباهی جا میندازن. اگه درست جایگذاری نشه اصلا کاربردی نداره. به خارهای بغل این فنر دقت کنید. کناره های فنر ماکو 2 جفت خار وجود داره. یکی از این جفت ها فاصله بین خارهاش کمه و اون یکی سمت فاصله بیشتری داره. داخل ماکوی چرخ هم 2 تا جا برای این خارها تعبیه شده. یک سمتش کوچیکه و سمت دیگه بزرگتره. تنها کاری که شما باید انجام بدید اینه که خارهای روی فنر رو به صورت صحیح داخل این جاها قرار بدید. کمپلت رو طوری توی دستتون قرار بدید که قسمت نیم دایره‌ای به سمت راست باشه. فنر هم یک قسمت خالی داره. قسمت خالی فنر هم به سمت راست باشه. اینجا باید اون جفت خاری که فاصله بیشتر داره سمت بالا باشه و خارهای کوچیکتر سمت پایین باشه. با استفاده از یه پیچ‌گوشتی کوچیک یا پنس خارها رو فشار بدید تا کامل داخل جاش قرار بگیره. از بغل به فنر دقت کنید. وقتی ماسوره رو داخل ماکو قرار میدم، این فنر یک فاصله ای بین ماکو و ماسوره ایجاد میکنه. اگه این حالت توی ماکوی شما وجود داره، یعنی اینکه کار رو درست انجام دادید. مورد بعدی که مهمه، نحوه قرار دادن ماسوره داخل ماکو هست. شما باید ماسوره رو به صورتی قرار بدید که نخ از زیر ماسوره به سمت راست کشیده بشه و وقتی که ماسوره رو داخل ماکو به این صورتی که من قرار میدم قرار دادید و نخ رو کشیدید، ماسوره باید برخلاف عقربه های ساعت بچرخه. من با ماژیک روی ماسوره علامت میزنم تا شما قشنگ متوجه حرکتش بشید. باید برخلاف عقربه های ساعت حرکت کنه. مرحله بعد تنظیم میزان کشش نخ ماکو هست که با این پیچ کوچیک که اینجا قرار داره تنظیم میشه. برای تنظیم کشش نخ ماکو ما همیشه ماکو رو اینجوری از نخش آویزون نگه میداریم. نخ نباید به حدی سفت باشه که هر چقدر تکونش میدی سر جاش بمونه و اینقدی هم نباید شل باشه که وقتی ولش میکنی همینجوری برای خودش بیاد پایین. باید بین این 2 تا باشه. ببینید الان وقتی من ثابت نگهش میدارم اینم وای میسته یه جا و وقتی که تکونش میدم میره پایین‌تر. این تنظیم درست نخ ماکوه. این از تنظیم ماکو. ما همیشه اول ماکو رو تنظیم میکنیم، بعد میریم سراغ نخ سوزن. اگه این 2 تا قسمتی که میگم رو تنظیم کنید و باز هم تنظیم نشه و مشکل داشته باشه، اصلا نگران نباشید. انتهای ویدیو بهتون میگم چی کار کنید. برای تنظیم کردن نخ سوزن شما باید اول یه مقدار دوخت روی پارچه بزنید. بعدش از زیر باید به دوختتون نگاه کنید. به این دوخت دقت کنید. اگه یه آدم حرفه‌ای به این دوخت نگاه کنه میگه که نخ سوزنتون سفته، ولی شما اگه تازه کار هستید باید دوختتون رو بکشید تا ببینید پاره میشه یا نه. اگه پاره شد یعنی نخ سفته و باید شلش کنید. دوخت من پاره شد، پس یه مقدار نخم رو شل میکنم، دوباره میدوزم، بازم چک میکنم، باز هم پاره شد، پس باید بیشتر شلش کنم، باز هم نخم رو شل میکنم و دوباره دوخت میزنم. نگاه کنید دوخت من پاره نشد و از نظر ظاهری هم خوبه، یعنی زیر نریخته. این دوخت یه دوخت میزونه، یعنی اینکه تنظیم نخ من الان درسته. حالا میام یکم بیشتر شلش میکنم تا ببینید اگه نخ من شل باشه چه اتفاقی میفته. میبینید نخ از
زیر ریخت و دوخت من شل شد. تو این حالت ما میگیم که چرخ داره زیر میریزه. حتی مواردی شدیدتر از این هم هستش، وقتایی که کلا نخ از تنظیم در میاد و داخل پیچ تنظیم نباشه خیلی بیشتر از این زیر میریزه. اینم از نخ سوزن. حالا اگه ما این موارد رو انجام دادیم و باز هم نشد چی؟ اگه نشد باید فنر فنتول رو تنظیم کنید. نحوه تنظیم فنر فنتول یک ویدیو دیگه هست که لینکش رو داخل توضیحات زیر این ویدیو براتون میذارم. و اگه باز هم نشد احتمالاً باید کامپلت چرختون رو تنظیم کنید که تو این ویدیویی که اینجا میاد میتونید آموزشش رو ببینید. تو توضیحاتم میذارم لینکشو. امیدوارم که این ویدیو به کارتون بیاد. اگه ویدیوی خوبی بود لطفاً به دوستانتون معرفی کنید و برای اونها هم ارسال کنید. تا ویدیوهای دیگه بدرود.